رهبری امام بزرگوار اولین گام‌های خودش رو برمی‌داشت. واقع قضیه این است که رژیم صهیونیستی یک محاسبه غلطی کرد، یک تحلیل غلطی کرد از توانایی‌های جبهه عظیم مقاومت. امروز یک جبهه بزرگی در منطقه ما وجود دارد به نام جبهه مقاومت. این جبهه توانایی‌های زیادی داره. رژیم صهیونیستی در فهم این حقیقت دچار اشتباه شد، دچار غلط شد. به دست خودش رژیم صهیونیستی خود رو در یک دالان بنبستی انداخت که پشت سر هم شکست ها پی در پی به سراغش خواهند آمد و از این دالان به حول و قوه الهی راه نجاتی پیدا نخواهد کرد. امروز رژیم صهیونیستی در مقابل چشم مردم دنیا داره به تدریج ذوب می شود، داره تمام میشه. اینو مردم دنیا دارن میبینن. رژیم صهیونیستی با چنین شدتی و قساوتی به مردم بی‌دفاع غزه حمله میکنه. این واکنش عصبی رژیم به باطل شدن اون نقشه است. رژیم جبار و بیرحم بود. اون روز ایشون خطاب به ماها. یک نمونه دیگه در بعد از این حادثه تلخ مردم جمع بشن، با آراء بالا مسئول بعدی رو انتخاب بکنن. این در دنیا انعکاسش انعکاس فوق‌العاده‌ای است. لذا این انتخابات بسیار مهمه. این حماسه انتخابات مکمل حماسه بدرقه شهیدانه.